سلام، محمود عبداللهی هستم، مؤسس مجموعه یونیک. سلام، آریان محسنی هستم، مؤسس مجموعه یونیک. بنده 27 سال سابقه کار تو زمینه آرایشگری دارم و خیلی به این فکر میکردم که یه فضایی باشه متفاوت تر از یک آرایشگاه و یه بیزینس خیلی خاص. خدمتتون عرضم که یونیک رو از سال 97 من استارت همکاریش با محمود جان زدم که به صورت مجموعه اومدیم این رو سرمایه‌گذاری کردیم و تأسیس کردیم. به نام خدا، محمد تقی باقری هستم، معمار، دانش آموخته دانشگاه مشهد و تهران، دارای مدرک DBA از دانشگاه مدیریت دانشگاه تهران و مدرک کارشناسی ارشد معماری از دانشگاه آزاد مشهد. سال 1389 با تمرکز به پروژه‌های میان مقیاس و کوچک مقیاس دفتر معماریمو توی شهر مشهد تأسیس کردم و به مرور زمان با بزرگ شدن دفترم که در ابتدا یک دفتر خیلی کوچیک، یک اتاق از یک شرکت خیلی بزرگ بود، شروع به کار و فعالیت کردیم و پس از گذشت 12 سال در حال حاضر در حوزه‌های معماری داخلی به صورت تخصصی، معماری و شهرسازی داریم فعالیت می‌کنیم. پروژه پاتوق آقایان روایت یک تجربه معماری فضای ویژه آقایانه، فضایی که به ماحصل تلاش 24 سال فعالیت یک آرایشگر تو شهرهای مختلف و یک سابقه خیلی درخشان و پیشینه بسیار مثبت تو حوزه آرایشگریه. خب کارفرما تا الان سالن‌های خیلی متعددی داشته و وقتی به ما مراجعه کرد قبل از اینکه این سالن رو انتخاب بکنه از ما مشورت خواست برای انتخاب فضا. ما چند مورد گزینه داشتیم برای انتخاب. خونه‌های ویلایی بود که دیدیم و این واحد آپارتمانی که شاخصه‌های ضابطه‌مند باید می داشت و توی یک منطقه نسبتاً لوکس و با کیفیت شهر مشهد می بود رو انتخاب کردیم. خب اینجا تو طبقه 4 حاشیه خیابان سجاد مشهد ساختمان نیک فرجام قرار گرفته و یک واحد تماماً تجاری 400 متر مربعیه. اولین خواسته‌ای که کارفرما از ما داشت این بود که یک سالن متفاوت آرایشگاهی براش طراحی بکنیم و ما با توجه به اون نیازهایی که داشت اول با بچه‌هایی که اینجا قرار بود کار بکنن مصاحبه کردیم، نیازهاشون رو برداشت کردیم و مطالعات ابتدایی طراحی رو شروع کردیم. وقتی مطالعات ابتدایی طراحی تموم شد اینا داخل یک سری جداول برنامه‌دهی قرار گرفت و تو ابعاد مختلف پروژه آنالیز شد. ابعاد مختلف در حوزه زیبایی معماری، در حوزه عملکرد فضا، در معقوله اقتصادی فضا، در معقوله فنی و مهندسی فضا که قابلیت اجرای هر چند بهتر رو داشته باشه و از همه مهمتر معقوله بهره برداری. خب فضایی که توأماً به عملکرد و بهره برداری ارتباط داره و یک رابطه تماماً مستقیم بین این دو گزینه هست باید به نحوی طراحی بشه که سلسله مراتب فضایی و حالتهای دسترسی اون کیفیت مطلوب رو به لحاظ بهره برداری به مخاطب و استفاده کننده فضا القا کنه و این درک رو برای اون تو ضمیر ناخودآگاه و آگاهش ایجاد بکنه. برای همین ما خیلی توجه کردیم به بهره برداری و اینکه داخل یه فضایی که اجاره است باید نوعی طراحی بکنیم که این فضا هزینه‌های پرتش حداقل ممکن باشه
دوباره بتونیم این فضا رو جمع آوری بکنیم و در فضای دیگه پهن بکنیم، حداقل استفاده یک بار مصرف رو داخل اون بیاریم و مواردی از این قبیل رو توی جداولمون به صورت مرتب دونه بدونه تحلیل کردیم، بررسی کردیم و در نهایت پاتوق آقایان شکل گرفت. پاتوق آقایان داستانش از اینجا شروع میشه که یک داماد تمام خدماتی که نیاز داره درون یک فضا با دوست داشت و اون ساقدوشایی که توی این فضا داره حین اصلاح تجربه میکنه و همراهیش میکنن دیده بشه و اون خدمات برای اون مراجعه کننده به نحو احسن بهش پرداخته بشه. خب شما وقتی که بهتون میگن یک سالن آرایشی آقایون، آرایش و پیرایش آقایون، چیزی که سراغتون میاد قطعاً یه هیرکات، یه شستشوی سر، نهایتاً یک ماساژ یا یک فشیال پوست و تو برخی اوقات مانیکور و پدیکوره. ما اومدیم یک سری فضاهای جانبی و خدماتی که باعث موندگاری و القای حس بهتر فضا به یک فضایی که ویژه آقایونه و منحصر به فرده سعی کردیم درون کارمون بگنجونیم. اومدیم یک سری فضای خدماتی مثل کافی شاپ براش ارائه دادیم. برای اوقات فراغتی که اون فرد داخل اینجا قرار میگیره و اون مدت زمان کوتاه یا دراز مدتی که برای یک نفر درون این فضاست، وقت فراغتش، وقت استراحتش هم دیده بشه. ما توی فضای انتظار براش گیمفیکیشن رو کار کردیم و اون میتونه به راحتی گیم بازی کنه یا بشینه صحبت بکنه یا از کافه مجموعه قهوه سفارش بده. در کنار اون مخاطب و مراجعه کننده ما میتونه بیاد لباس انتخاب بکنه و لباس مد نظرش رو برای مراسم عروسی و دامادی از اینجا انتخاب بکنه و خریداری بکنه. عموما یه وقتایی شما وقتی که لباس جدیدی برای مخاطب میاد، برای صاحب مجموعه میاد، میخواد اونها رو شو عمومی بکنه، میتونه به واسطه مفصل ارتباطی این 6 عمل کرد در کنار هم یک مراسم شو لباس و کتواک ایجاد بکنه برای خودش. وقتی اومدیم فضا رو بازدید کردیم و من داشتم روی طراحی فضا فکر میکردم و شروع به کار طراحی کرده بودیم، چند تا چالش خیلی ویژه داشتیم اینجا که میشه گفت این پروژه طراحیش با چالش ایجاد شد. چالشش به خاطر اینکه اینجا یک فضای مسطح و یک پارچه‌ای بود که خب 400 متر مساحت داشت، ابتدا تا انتها یک سالنی بود با 36 متر عمق، خب یک پارچه بود. خب دلایل انتخاب سایت هم یکی از اون دلایلی بود که ما اصلا این واحد رو و این طبقه رو انتخاب کردیم برای این کار که بشه سالن، بشه یه پاتوق. چالشامون تو کف بود. سرامیک کف اجرا شده بود، یه سرامیک سفیدی بود که خب نمیتونستیم تغییرش بدیم، هزینه خیلی بالایی داشت. سقف هم به همین صورت، چون خب فضا اجاره‌ای بود ما نمیتونستیم زیاد دست ببریم توی کار. برای همین این چالش‌ها هی ما رو محدودیت برامون ایجاد میکرد. ما برای اینکه بخوایم از این محدودیت‌ها خارج بشیم و محدودیت‌ها رو تبدیل بکنیم به فرصت، خب دنبال هی گزینه‌های متعدد بودیم که به چه سمت و سوی میشه رفت.
خواسته فضا اول که با خدای عبداللهی صحبت کردیم، من اولین چیزی که به ذهنم رسید یه حجره بود. گفتم خب این کارش رو تو اصفهان شروع کرده، این کارش رو توی حجره کوچیک آرایشگری شروع کرده و بعد خودش رو توسعه داده. گفتم چرا که پرداختن به این مسئله و چرا ما یک دید تاریخی به قضیه نداشته باشیم. برای همین گفتم باید بریم سراغ فرم‌های تاریخی، فرم‌هایی که یک پیشینه داره، یک قدمت داره. برای همین رفتیم سراغ تاق و سابات و گسترشون تو اوضاع مختلف. یه جایی میتونه بشه تاقچه، یه جایی میتونه بشه سابات، یه جایی میتونه بشه تک تاق، یه جایی میتونه بشه تاق مدرن معلق. و گفتم این تاقه باید توی فضا تو کوچکترین بخش‌ها، حتی تزئینات خیلی ریز مثل درب فضاها، مثل در کمد که میخواد باز بشه یا حتی میخواد پوشاننده و اون قرنیز بدنه دیوار حتی اگه میخواد باشه، چه اشکالی داره که از همین حس و حال تاقه باشه و این تاق بشه عنصر اصلی طراحی فضا توی ابعاد و اندازه ها و ساختار مختلف. و این شد که تاق رو انتخاب کردیم و سابات رو. وقتی که داشتیم طراحی می‌کردیم و شروع کرده بودیم به اون میشه گفت مطالعات حین طراحی و اتود زدن‌های اولیه، گفتم اینجا نباید یه سالن آرایشی صرف باشه، یه آرایشگاه تنها که خب پاسخ خوبی نیست. باید یه چیزی بیشتری باشه و چیزی بیشتر به کارفرما هدیه بدیم. کارفرما ما خواسته بود که یک سالن آرایشی خیلی پیشرو و میشه گفت مدرنی که توی کل کشور ایران یا حتی توی شرق کشور حرف اول رو بزنه، به جز بهترین ها باشه، چون یه پیشینه‌ای داشت این کارفرما و سالیان سال توی این شهر کار کرده بود و خیلی ها میشناسنش. برای همین من این به ذهنم رسید اگه ما بیایم چند عملکرد رو با هم تلفیق بکنیم، یعنی بیایم تبدیلش بکنیم به یک پاتوق، یه جایی که اون آقا از دوره مجردیش، تینیجریش اینجا حضور داره، شب دامادیش اینجا میاد برنامه‌های فرمالیته‌ش رو میگیره، بعد از ازدواجم خودش میاد اینجا بچه‌ش رو میاره، موهاشو اصلاح میکنن و یک داستانیه که یک به صورت دوار تکاملیه و هی داره از ابتدا شروع میشه، میره جلو تو آدم‌های مختلف تکرار میشه. برای همین این فضا تبدیل شد به یک فضای چند عمل کردی، یعنی تمام نیازها و تمام مخاطبانی که به اینجا میان، چه اون تینیجر نوجوونه، چه اون آقایی که شب دامادیشه، چه اون آقایی که داره مثلا بچه کوچیک داره یا حتی نوه داره میاد اینجا، نیازهاش اینجا رفع بشه. یه مسئله بود که اینا خب فضامون یه فضای فلت بود، یک پارچه بود، یه فضای مستطیلی بزرگ که خب خود کارفرما هم یه سری نیازها داشت که باید دونه به دونه اون نیازها رو میپرداختیم بهش که توی طرح باید دیده میشد. تمام این محدودیت ها یک شاخصه ایجاد کرد تو پروژه، یک فصل مشترک، یک پل ارتباطی. کارفرما میگفت وقتی که طرف وارد این فضا میشه، فضا رو باید به صورت یک پارچه و بزرگ ببینه و تو نگاه اول درک این فضای وسیع پر خدمات رو
به چشمش بیاد و هی دنبال خدمات مد نظرش نگرده. برای همین سراغ یک پارچگی فضا باید میرفتیم. این فصل مشترک اتصال خدمات نسبت به هم شد یک فضای کتواک، مسیر نمایش ایونت های لباس آقایون تو موارد خاص. ما اون پلاسی بود که به زمینه خدمات اینجا دادیم. یعنی اون تاق کشیده‌ای که توی فضا داریم می‌بینیم به واسطه قرارگیریش تو مواردی شاید بتونه برگزار کننده یک ایونت یا یک فستیوال یا یک جشنواره لباس ویژه آقایان باشه. فضای معماری اینجا با توجه به مبانی نظری و خواسته هایی که کارفرما از ما داشت، ما سعی بر این داشتیم که توأم با کیفیت بصری، کیفیت فضایی، نقش صحیح عملکردهای فضا، عنصر دقیق اقتصاد بر فضا و حوزه بهره برداری در کنار زیبایی با یک شفافیت و یک صداقت اجرایی و فضایی به مخاطبامون منتقل بشه. وقتی که کارفرمایی اینجا چندین سال با کیفیت کار کرده و پیشینه مثبت و مفید توی جامعه بوده، سعی رو بر این داشتیم که با توجه به اون طیف متعدد مخاطبینمون، چه در حوزه کودک، چه نوجوان، میانسال و بزرگسال، یک حس مراجعه کنندگی مجدد، حس آرامشه، حس امنیت رو به اون منتقل کنیم و همه تلاشمون این بود که این طیف مختلف سنی اینجا خود واقعیشون باشن، اینجا آقایون خجالت نکشن و اون فضاهایی رو که دارن اینجا درک میکنن بهشون حس خوب و حس مراجعه مجدد به فضا رو بده. با توجه به بازخوردی که از مخاطبینمون چه تو دنیای واقعی چه در دنیای مجازی داشتیم نسبت به فضا، پاسخهای درستی براش پیدا کردیم تا حد خیلی زیادی و این برامون خیلی با ارزشه. این فصل مشترکه شد این مفصله و این تونل وسطی فضا که شما ابتدا تا انتهاش دارید 33 متر طول رو میبینید و مسافت خیلی خوبیه که یک استیج یک پارچه است که تو سکانس به سکانس اتفاق میفته. خب وقتی داشتیم طراحی میکردیم این عملکردها رو تو حالتهای مختلف باید به دست می آوردیم. عموما ما شیوه طراحیمون بر مبنای جدول برنامه‌ریزی تو این پروژه. ما یه سری جدولای برنامه‌دهی تعبیه می‌کنیم برای هر پروژه‌مون که خب تو اون جدولای میایم از ابعاد مختلف به قضیه میپردازیم. بعد اقتصادش، بعد زیباییش، بعد عملکردش، بعد بهره برداریش، بعد فنی و اجرایی اون. دونه بدونه اینها به ما یک سری پاسخ میداد و این پاسخ‌ها باید کنار هم قرار می‌گرفت و این لایه‌ها روی هم در هم تنیده میشد تا یک پاسخ جامع بده. وقتی شما تمام اینها رو میذاری روی یک کاغذ و میبینی که من این چالشو دارم، این چالشو دارم، اینو دارم، باید اینو ببینم، باید اینها رو نگاه بکنم، باید سراغ یه چیزی بریم که تمام اینها رو در بر بگیره. حالا شاید خیلی اغراق‌آمیز باشه ولی اولین چیزی که میشه گفت میتونه فصل مشترک تمام اینها باشه نظم هندسه است. وقتی شما سراغ تناسبات هندسه و تناسبات طلایی فضا میرید به لحاظ ساختاری تو محورهای عمودی، افقی و میشه گفتش محورهای بعد سومیش، اون فرد با هر ابعاد اسکیلی که توی این فضا قرار بگیره اون چیزی رو که باید ببینه میبینه. تناسبات طلایی بود که توی این طرح تو جای جای فضا دیده شد. یعنی طاق‌های ما بر مبنای یک نسبتی نسبت به ارتفاع و عرض انتخاب شد ابعاد اندازه هاش. خب این تناسب طلایی قطعا یک سری نقاط طلایی داره. این نقاط طلایی ما بود که محوریت های فضامون رو ایجاد کرد. ما تو طلایی ترین نقطه ممکنمون اصلی ترین المانمون رو گذاشتیم. ما اینجا 6 تا عملکرد داریم. این 6 عملکرد
نیاز به تنوع فضاهای متعدد دارن و در عین اینکه نیاز به این تنوع دارن نباید شلوغ باشن. برای همین این چینش فضاها و این زونبندی فضا اومد بر مبنای عملکرد، یعنی اون لایه ابتدایی که داشتیم میگفتیم خب عملکرد چقدر مهمه، اومد بالاترین سطح ممکن قرار گرفت و این یه پروژه عملکردگراست. یعنی اون شاخصه هایی که ما توی فضا داشتیم که گفتیم گزینه اولش شد عملکرد. ما گفتیم اول از همه باید مسئله عملکرد رو حل بکنیم. اگه عملکرد رو حل بکنیم مسائل دیگه در کنارش پاسخ مناسبی میده. این عملکرده با زونبندی فضا اتفاق افتاد. فضاها با توجه به میزان دسترسیشون و نیازی که دارن توی فضا جانمایی شدن. دورترین نقطه که طرف بخواد بیشترین فضا رو طی کنه و کل این فضا رو درک کنه فضای میشه گفت VIP ماست. VIP ما یه جاییه که در انتهای سالن قرار میگیره، بهترین دید و منظر رو به فضای بیرون داره و در اون فضای انتهایی که تو طول روز نور بسیار روشنی داره به خاطر قرارگیریش تو بر خیابون اصلی و تو ارتفاع 16-17 متر از سطح زمین و توی شب به خاطر اون رنگ روشنی که توی فضا استفاده شده بیشترین تمرکز رو برای آدم ایجاد میکنه و از همه مهمتر مفصل ارتباطی ما که عملکردهای مختلفون داره به هم متصل میکنه داره تأکید میکنه به اون انتها و این تأکید به انتها فضای VIP ما رو قرار داد. خب فصل مشترک بعدی، گام بعدی میشد فضای هرکاتمون و اون آرایش عمومی ترمون که خب تعداد صندلی ها خیلی بیشتر بود، اومد در کمجوار اون فضای VIP قرار گرفت که خب این باز میومد یه لایه دیگه ایجاد میداد، بعد بهداشتی فضا که خب باید دسترسی اون فضای هرکاتمون به فضای سرشورمون قطعا ارتباط کوتاه‌ترین مسیر ممکن می بود. برای همین در کنار این فضای هرکاتمون اومد فضای شستشوی سر قرار گرفت و میشه گفت این دوتا مفصل دو بازوی چپی و راستی اون راهرویی بودن که منتهی میشدن به فضای VIP ما. خب فضای VIP تنها برای اصلاح مو نیست، در کنارش فضای ویژه‌ای داریم واسه گریم داماد. خب دامادها وقتی که میخوان بیان تو اینجا خدمات از بگیرن و بهشون خدمات ارائه بشه نیازمند اینن که خب گریمی اتفاق بیفته و اصلاح موی اتفاق بیفته، فضاش مقداری دنج‌تر باشه، بازتر باشه به خاطر اون ساقدوش‌هایی که دارن، تیم فیلم برداری که دارن و مراجعه چندین باره فضای خیلی بیشتری رو بهش دادیم و در کنار فضای VIP. و اما یه نکته خیلی مهم فضای فروشگاهی اینجاست. فروشگاه اینجا هم نمایان هم پنهونه. نمایانش به این صورتی که شما به محضی که وارد فضا میشید چشتون اولین چیزی که میبینه تابلوی خاطرات و فضای فروشگاه است، ولی وقتی که داخل فضا میشینید تو فضای انتظار یا فضای هرکات یا فضای شستشو، مانیکور یا پدیکور دید نیمه شفافی دارید نسبت بهش. فضای فروشگاه باید اون حس و حال چارچوب مندی و ضابطه مندی که الحاق شده به یک آرایشگاه رو به ما میداد و در این حال ابراز وجود هم میکرد توی یک فضای به این بزرگی. برای همین دقیقاً پشت فضای انتظار قرار گرفته شد. خب این وقتی که فضای فروشگاهمون پشت انتظار قرار میگرفت یه مسئله ایجاد میکنه تو کارمون، این که خب همه که پشت به اون نشستن، ما میخواستیم که پشت به اون بشینن. برای اینکه بخوایم دید غیر مستقیم داشته باشن به فروشگاه، بدنه سالن فضای انتظار رو تماماً آینه‌ای کار کردیم و یه آینه کاملاً دارکش 70% کار کردیم که وقتی نشستن تو فضای انتظار به واسطه انعکاسی که توی این آینه های روبرویشون هست فضای فروشگاه رو درک کنن و متوجه بشن. شاید تو اون بدو ورود وقتی مخاطب میاد توی فضا به خاطر اون هیجانات و اون تغییر فضایی که از یک فضای پر سر صدایی مثل
حاشیه سجاد میاد وارد یک فضای کاملا بسته‌ای میشه که دارن خدمات ارائه میدن، توجهش رو جلب نکنه، چون توی یک بستر کاملا تیره اتفاق افتاده. ما حتی کف فضا رو موکت کار کردیم که این آکوستیک صدا ایجاد نکنه توی فضا و به آرامی بیاد بره بشینه و جلب توجه نکنه. خب یه سری فضاهای خدماتی دیگه داشتیم، مثل سرویس‌های بهداشتی، اتاق مدیریت. تو بعد و ورود باید قرار می‌گرفت، چون مراجعه کننده خانم آقا، عروس و داماد وقتی می‌خواستن بیان خدمات بگیرن نباید وارد فضا می‌شدن و اون میشه گفت تمرکز فضایی به هم نریزه. تو بعد و ورود قرار گرفت. خب سالن انتظار و اون رسپشنش هم تو بعد و ورود در نظر گرفته شد و اون فضایی که کاملا باید آروم می بود و دور از هر هیاهوی صدایی می بود، سالن ماساژمون بود. ماساژ رو تو انتهایی ترین بخش کار تو اون پشت فضا قرار دادیم که به راحتی طرف اونجا ماساژ میگیره و ریلکس میکنه. فضای گرین یه فضایی بود که خب ویژه داماده و داماد اونجا گرین میشه یا اصلاح VIP میشه و بعد وارد فضا میشه. یه چالش عمده‌ای که توی این فضا بود، ما اجازه نداشتیم تو حریم سمتری نمای بیرون سازه ایجاد بکنیم یا طرحی ایجاد بکنیم و یا فرمی بذاریم. برای همین سعی کردیم بیشتر سراغ المان‌های کاربردی تر و اون صندلی ها و آینه ها بریم که کار پیش بره. خب این مسئله خیلی چالش برانگیز بود برامون، چون از محدودیت های فضا بود. نه کف رو میتونستیم دست بزنیم، نه سقف رو میتونستیم دست بزنیم. به همین دلیل این فضا یک مقدار خالص‌تره و اون شکل و شمایل اولی تر فضا رو داره نشون میده. این قسمت دالون یا اون ثابات اصلی فضاست که میشه گفت یک نقطه عطف و یک نقطه عکاسی خیلی ویژه است برای اون مخاطبین دامادمون یا هر مخاطب دیگه‌ای که توی فضا هست. این میشه گفت دروازه ورودی به فضای VIP و سایر فضاهامون برعکسه و یه مسئله‌ای که هست به صورت کاملا خالص یک طاق ثابات مانند ایجاد شد توی اینجا و به واسطه اینکه بخوایم فضا رو به حس و حال آرایشگاه و چند تیکه‌ای تبدیلش بکنیم، از این شیشه های 3 سانتیمتری کار کردیم که آینه های دودی که خب تو کل فضا کار شده، چون یکی از عناصر میشه گفت دکوراتیوی که برامون اهمیت داشت توی این پروژه نقش آینه بود و استفاده از آینه درون فضا بود. از فضای VIP که میخوایم بیایم جلوتر، وارد بخش فضای هرکات عمومی میشیم که خب 10 تا صندلی قرار گرفته اینجا، 5 نفر توی زاویه A و 5 نفر در زاویه B هستن که قابل استفاده است و اون عنصر و مفصل خدماتی که میخواست فضای کات عمومی رو، هرکات عمومی رو به فضای شستشو متصل بکنه و باید یک حریم درون اون ایجاد میشد که اون کسی که داره شستشوی سر براش اتفاق میفته با اون کسی که داره موهاش اصلاح میشه یک حریم و پرده ایجاد بشه. اومدیم سراغ این پرده ها. پرده ها در نگاه اول خب خیلی برامون جالب بود که ما یک حریم و حائل میخوایم و نیاز به یک المان ویژه و خاص داریم، چرا که از داخل آینه ها اینها میشه بک‌گراند اون عکاسی که اون مشتری که اینجا مراجعه میکنه با آرایشگرش میگیره. و نکته بعدی دیوار حائل بین فضای سرشور ما و فضای هرکاتمونه. اینا جنسش فلزه، مفتول نرم فلزی ضد زنگه که خب به واسطه دست بافته شده. یکی از المان‌های خیلی ویژه پروژه است که 3 دونه است. حالا جالبیش این بود ما وقتی پروژه رو بهره برداری کردیم، مخاطبین می اومدن داخل این فضا، یکی میگفت شبیه موهای
بسته شده است، یکی میگفت مثل تور لباس عروسه و تعابیر متعددی از این تور توی فضا بهمون ارائه میشد. این تورها خب یک ساختار کاملا آهنی و فلزی دارن، هر کدومش حدوداً 100 تا 120 کیلوگرمه که از سقف به صورت معلق آویزون شده. خب توی این بخش خدمات مانیکور پدیکور هم ارائه میشد برای مخاطبینمون و مراجعه کننده هامون و فضای خیس اصلی فضاست. به همین دلیل به خاطر محدودیتی که داشتیم ما اینجا رو مجبور بودیم به واسطه اون لوله آبی که می‌خوایم اینجا بعداً اضافه بکنیم 17 سانت اختلاف ارتفاع بدیم که نه پا اذیت بشه و اینکه اون مسیر لوله هامون رو هم بتونه به راحتی محل دفع اون آب‌هایی که بعد از شستشو ایجاد میشه برامون ایجاد کنه. تو که فصل مشترک میشه گفت فضای ورودیمون و اون فضاهای عمومیمون نسبت به فضاهای تماما خدماتی یه فروشگاه بود که محصولات بهداشتی مثل شامپو، کرم یا واکس مو یا هر چیزی که مد نظر بود رو ارائه میداد. و این مسیر و این طاقی که اینجا هست، این اون طاق کتواک ماست که تمام نورها قطع میشه و به واسطه این نور خطی که داره مسیر و اون مفصل ارتباطی زونهای مختلف به همه و تو موارد مد نظر فضای انتظار مبلمانش تغییر شکل پیدا میکنه، میشه سن نشیمن و اون مسیر کتواک فشن لباس. خب اگه یه مقداری بیایم جلوتر توی فضای رستمون و پاتوق مانندمون که اینجا رو میکنه پاتوق، یک فضای نشستن، گپ و گفتگو کردن و استفاده چند باره از یک فضا و تنوع دادن به کاربریه. طرف میتونه خیلی راحت اینجا مثل یک کافی شاپ بشینه، سفارش قهوه‌شو بده، سفارش دمنوش مد نظرش، آیس کافی یا هر چیز دیگه ای رو بده، بشینه گپ و گفت کنه با بقیه مراجعه کننده ها و خدماتش رو دریافت کنه. در عین حال که داره این اتفاق توی اینجا میفته هیچ ایراد و هیچ خللی تو کاربرد فضای فروشگاه ایجاد نمیکنه و عملاً دو فضای مجزا به واسطه یک مفصل تماماً کاربردی و چند عمل کردی دارن از هم تفکیک میشه. برای اینکه بخوایم ارتباط فضای انتظار رو با فضای فروشگاه که خب تو امان 2 یا 3 مشتری میتونن خدمات بگیرن، یه انتظار چند دقیقه‌ای باشه که من ببینم کی میتونم برم تو فروشگاه یه چرخی بزنم و با اپراتوری که اونجا در قرار گرفته صحبت بکنم و لباسی که مد نظرم انتخاب بکنم و یا پروو بکنم. به این واسطه فضای انتظار رو برای اینکه دید بصری غیر مستقیم ایجاد بکنیم جداره این سمت تماماً آینه کاری شد و یک جداره آینه تیره با میزان تیرگی 70 تا 80% که خیرگی ایجاد نکنه به راحتی فضای فروشگاه رو مد نظر قرار میداده، تو زاویه دید مخاطب قرار میداد. و یه مسئله دیگه ای که بود، ما اینجا نیاز داشتیم اون کسایی که اینجا نشستن برای انتظار دارن گپ و گفت میکنن و دارن یک قرار ملاقات هاشون رو با هم ست میکنن و صحبت میکنن، یه فضایی داشته باشیم خیلی بارمانند و کافیتور که طرف بشینه قهوهشو روی بار این قسمت سرو بکنه و میل کنه. این فصل مشترک ها و این نقطه عملکردهای مختلفی که توی فضا هست که دونه بدونه میبینید در این حال نباید با هم تداخل میداشت. برای همین رفتیم سراغ مبلمانی که فضای ما رو به نحوی دو نمایه باشه، یعنی هم نمای پشت داشته باشه هم نمای رو. که خب مبل چستر در اصل یک مبلیه که نمای پشتش خیلی اهمیت بیشتری داره تا نمای روبروش. برای همین اون چستر اصلی همون رو توی این فضا قرار دادیم
که اون حالت ریلکس بودن و راحت بودن توی فضا بهتر به مخاطب منتقل بشه و این صندلی های 2 نفره قهوه خوری و یا راحتی که اینجا قرار دادیم برای خودشون که از خانواده سبک فرانسوی هستن، میتونن 2 نفر با هم بدونی که برای کسی مسئله ایجاد بکنن بشینن با هم صحبت بکنن و قهوهشون رو میل کنن. این دیوار تشکیل شده از 24 قاب به نشانه 24 سال فعالیت سفارش دهنده کار و 8 آینه به نشانه 8 فضایی که تا الان سفارش دهنده کار ما تجربه کرده و ما این فضای نهمیه که براشون طراحی کردیم و به پاس اون روبروی درب خروج مدیریت یک قاب آینه بزرگتر با 2 برابر تناسب این آینه قرار دادیم که نشانگر 9مین فضای فعالیت سفارش دهنده کارمون باشه. اینجا داره تمامی جزئیاتی که تو جای این فضا، یعنی طاق و ثاباتی که ما مد نظر داشتیم برای طراحی توش تعبیه شده. آینه های ما طاق مشکی رنگ دارن، قرنیز پای دیوار ما انزوهای برعکس دارن که دقیقاً مینیاتور شده طاق و اون فضای کتواک اصلی مونه که کنار هم قرار دادن و یک ریتم تکرار شونده رو به خودشون اعمال کردن. یک سری فضاهای ما از چوب‌های گردویی رنگ استفاده شده و این گردویی تأکید شده به فضای VIP و فضای مدیریت، یعنی ما فقط تو بدو ورود این گردویی ها رو می‌بینیم و در فضای VIP و گرین و همچنین تو اتاق مدیریت. ولی ما بقیه فضا که حالت عمومی تری داره سراغ رنگ‌های تیره رفتیم براش. حالا این رنگ تیره یه دلیل کاربردی داره، یک دلیل ترندی و سلیقه‌وار معماری داره. دلیل کاربردیش اینه خب اینجا وقتی که موریزه زیاده و آدم‌ها وقتی حرکت میکنن مو به کف کفششون میچسبه و حرکت میکنه توی این فضا. برای همین بهترین گزینه‌ای که موهای ریز و کات شده خیلی کوچیک دیده نشه اومدیم سراغ رنگ تیره و رنگ تیره اینجا برای خودش هویت عمل کرد، محور پیدا کرد. یعنی توأم زیبایی با عمل کردن باید با هم ترکیب میشد این 2 تا گزینه با هم. این قاب‌ها قابلیت اینکه جدا بشن رو دارن، یعنی اگه تمام این فضا رو روزی بخواد سفارش دهنده جابجا کنه و بخواد از اینجا بره، تک تک از اجزایی که توی این فضا طراحی و ساخته شده قابلیت جابجایی دارن و استفاده مجدد در فضای جدیدن و چون قاعده و قانون هندسه‌مندانه و تناسبات توش رعایت شده، تو هر فضایی با هر اسکیل و با هر مقیاسی میتونن اینها رو بازنمایی و جانمایی بکنن، چه بزرگتر باشه چه کوچیکتر بشه. و این میزان گسستگی این فرم ها از هم یا جوینت شدن و کامپکت شدن اینها کنار هم این قابلیت رو برای استفاده مجدد و مجدد فضا ایجاد میکنه برای مخاطبمون. مخاطب وقتی که به فضای آرایشگاه مراجعه میکنه، بعد از گرفتن نوبت و وقتی که به صورت هوشمند به واسطه اپلیکیشنی که براش طراحی کردیم اتفاق میفته، وارد سالن اصلی و فضای پذیرش میشه، از مسئول رسپشن خودش رو معرفی و اعلان حضور میکنه. مسئول رسپشن به اون آرایشگرش اطلاع میده که مشتریتون اومد. حالا یه وقتایی هست که مراجعه کننده زودتر میرسه، میتونه بیاد داخل فروشگاه خرید کنه یا تو فضای انتظار بشینه و اون خدماتی که برای استراحت نیاز داره بگیره از طرف. وقتی که طرف میاد داخل فضای آرایش و هرکات، چه در فضای VIP و چه در فضای عمومی، طراحی رو به سمت و سویی بردیم که از نورهایی استفاده بکنیم که سایه صفر مطلق داشته باشه رو سر مشتری و اون کسی که داره موها رو کوتاه میکنه و آرایشگره این سایه ها اذیتش نکنه و خطاشو به حداقل برسونه. حتی برای اینکه این پاسخ رو کامل تر بکنیم، برای اینکه آینه بی نهایت ایجاد نشه، پشت هیچ آینه دیگه‌ای قرار نگرفته و پشت این آینه ها عنصر دکوراتیو
تورهای معلقمون رو قرار دادیم که اون فضای پشتمون که برای مانیکور، پدیکور و شستشوی سر اتفاق میفته در یک فضای نیمه شفافی اتفاق بیفته. و اگر مشتری چنانچه برای بخش VIP یا بخش گرین باشه، همین خدمات به نحو احسن براش ایجاد میشه. برای بخش VIP در نظر گرفتیم سرشور جداگونه‌ای مد نظر قرار بدیم و استفاده کنیم که فردی که به بخش VIP ما مراجعه میکنه نخواد بره تو فضای عمومی تر به لحاظ ظرفیت فضایی، چون ما تو اون قسمت 10 آرایشگر داریم و توی این قسمت 2 یا 3 آرایشگر داریم در نهایت. برای همین این تقسیم بندی فضا و استفاده از عملکرد هر زون با توجه به ظرفیت اون اتفاق افتاده. و توی این پروژه من تمام تلاشم بر این بود که یک پروژه ایجاد بکنم که در عین ایجاد ارتباط با مخاطب‌ها در طیف‌های سنی مختلف آرامش ایجاد بکنه و در کنار این آرامشی که داره براشون ایجاد میکنه فضا کاملا شفاف باشه و امن و حس تعلق به این فضا و احساس آرامش درونی تو تک تک مخاطبینم ایجاد بشه که بتونه رجوع مجدد و دوباره و دوباره و دوباره این فضا رو در کنار اون خدمات با کیفیتی که دارن ارائه میدن بهش ارائه بدن. همه تلاشم این بود که توی این فضا آقایون خودشون باشن، نه خودی که بخوان نقش بازی کنن، خود واقعیشون. و این داستان این پروژه این شکلی شکل گرفت و خط و خطوط طراحی و پروسه اجرا کامل شد و در نهایت پاتوق آقایان متولد شد. پاتوق آقایان در مهر 1401 به بهره برداری رسید و در حال حاضر با توجه به اون مبانی نظری که ما درون این فضا در حین طراحی داشتیم، بازخورد مخاطبین چه در فضای واقعی چه در فضای مجازی نسبت به فضا و لطفشون که به مجموعه ما و سبک معماری ما و نوع طراحی ما داشتن کاملا بهمون اثبات شده و خوشحالیم که پاسخ سوالهایی که سفارش دهنده کار از ما داشت چیزی بیش از اونها، بیش از توقع سفارش دهنده بهش عرضه بکنیم و در نهایت یک فضای توأم با آرامش، زیبایی و کیفیت بصری برای شهرمون و کشورمون ایجاد بکنیم.